بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله. بازم خوش آمدید به یکی از موضوعات دیتا استراکچر ما که امروز در لکچر سوم دیتا استراکچر ما درباره یکی از دیتا استراکچرهای گپ میزنیم با نام اره دیتا استراکچر ما پیش هم دیدیم، در چند مثال استفاده کردیم در این لکچر، بلکه در این لکچر و در یک لکچر بعدی دیگر هم کل بحث و گپ ما درباره همین اره دیتا استراکچر خواهد بود. مختلف اپریشن های اره را، رپرزنتیشن اره را و الگوریتم های اره را مطالعه خواهد کردیم و خواهد دیدیم. در این لکچر، در ویدیو اول، در لکچر سوم ما درباره اره دیتا استراکچر گپ میزنیم، رپرزنتیشن اره را در میموری میبینیم، اپریشن های اره، لینیر اره شروع میکنیم که از بینشان ترایورسینگ آف لینیر اره را میخوانیم. دیگه اپریشن ها را باز انشاءالله در دیگه لکچر ها ادامه میدیم. خب، قسمی که شما میفهمین یک اره دیتا استراکچر چی است، ما قسمی که در پروگرامینگ شما خواندین، اره دیتا استراکچر همون اره است که شما در سی پلاس پلاس یا در جاوا خواندین. یعنی چی؟ یعنی شما که یک اره را می گرفتین به شکل که فرضاً نوشته میکردین که integer x of suppose some size 10 به این ترتیب که چی میشد؟ اصلا در میموری 10 کنزرگیتیو لوکیشن ها جور میشد که به یک نام ریفر میشدن. به خاطر از ما یک اره دیتا استراکچر می گرفتیم. فرضاً اگر ما بگویم که ما میخوایم چند تا نام ها را ذخیره کنم در میموری کامپیوتر خود، و یک طریقه ای دارم که ما چند وریبل برای نام بگیرم. فرضاً اگر بگویم که 3 4 یا 5 نام میخوایم ذخیره کنم، یک طریقه ای است که ما چی کرده میتونم که فرضاً نام ها چون استرینگ می باشن، چند تا استرینگ وریبل ها را به ترتیب بگیرم که بگویم که string name 1 مساوی میشه فرضاً به علی. با می ترتیب اگر من میگم که دیگه نام میگیرم، باز مجبور هستم که بگیم که string name 2 مساوی میشه به احمد. با می ترتیب اگر 3 را میگیرم، فرضاً نوشته میکنم که string نام سوم name 3 مساوی میشه به خان. شما با می ترتیبی را استفاده کردین که ما میتونیم مختلف نام را در میموری ذخیره کنیم. خب، یا 3 نام بودن، اگر فرضاً احیانا این لیست ما پیدا میکنه فرضاً 100 نام می باشن، باز چی باید کنم؟ فرضاً اگر نامای مکمل یک صنف ماصل یک صنف باشه که یک صنف غالباً 40 الا 50 ماصل می باشه، باز چطور باید کنم؟ آیا یک طریقه خوب است که من 40 یا 50 وریبل با نامای جدا جدا جور میکنم و در جای مختلف یا جور میشن، و بعدا ما در هر یک نام باید یاد بگیرم، هر یک نام وریبل باید یاد بگیرم، نام 1 نام 2 نام 3 با می ترتیب، و بعدا او را هر یکیش جدا جدا ما انسرت کنم، هر یکیش جدا جدا ما فرضاً دیلیت کنم. این اپریشن ها جدا جدا برای هر یک وریبل انجام شود. البته که یک خوب پرکتیس نیست. خب، طریقه بهتری چی کرده میتونیم؟ طریقه بهتری شما قسمی که میفهمین یک اره گرفته میتونیم. اره چی می باشه؟ اره یکی از دیتا تایپ ها یا دیتا استراکچر هایی است که سیم تایپ دیتا را برای ما ذخیره میکنه زیر یک نام. مولتیپل سیم تایپ دیتا را زیر یک نام ذخیره میکنه. فرضاً ما میتونم که همه قسم 40 الا 50 نام را زیر یک نام وریبل ریپرزنت کنم. توسط نیمز ما کلشان ریپرزنت کنم که کلشان نام هستند. با می ترتیب فرضاً اگر نمرات یا باشه، توسط یک نام وریبل، توسط یک نام وریبل ما میتونم سینگل وریبل نیم کل نمرات را منیج کنم و هندل کنم. و دیگه خوبی زیایی است، یکی که توسط یک نام کل زیا اکسس میشن، دوم که یا در میموری یک پشت دیگه می باشن، کنزرگیتیو می باشن، و چون یک دیتا استراکچر است، اپریشن های بالای دیتا استراکچر که ما انجام داده میتونیم او از یاد کنوینینت هستن، فلکسیبل هستن، و با آسانی ما مختلف اپریشن های فرضاً بالای ناما کرده میتونیم، بالای مارکس کرده میتونیم که در کیس اندیویدوال وریبل او اپریشن ها بسیار وقت و میموری رضایی میکنه. خب، اره این فواید اره شما بیازون میفهمین. اره قسمی که ما گفتیم که چی می باشه، از اینجا میبینیم ما مختلف
تایپ‌های دیتا استراکچرها را خواندیم such as homogeneous, linear, non-linear, non-homogeneous, fixed and dynamic. ما گفته میتونیم که اره کدامش است. اره را اگه ما بگیریم نظر به اصطلاح type of data که کدام type of data را ذخیره کرده میتونه. اره کدام type data structure می آید؟ homogeneous می آید. به خاطر که در اره ما فقط یک type data را ذخیره میکنیم. فرضاً اگر اره را به خاطر نام‌ها بگیریم دو تنها نام‌ها ذخیره میشن که string هستن. اگر اره را به خاطر نمرات بگیریم دو تنها نمرات ذخیره میشن که integer هستن. مطلب سیم تایپ دیتا را ذخیره میکنه. اگر اره را از لحاظ سایز بگیریم که فیکس سایز می باشه یا دینامیک سایز، این میفهمیم که البته یک فیکس سایز دیتا استراکچر است. به خاطر که یک بار که ما گفتیم که یک اره ما دا لوکیشن داشته باشه، دو اره باز ما تنها دا ویلیو انسرت کرده میتونیم. باز نمیتونیم که یا 11 کنیم یا 12 کنیم. در رن تایم باز ما کم و زیاد کرده نمیتونیم. با می ترتیب اگر اره را از لحاظ رپرزنتیشن دیتا در میموری بگوییم لینیر است یا نن لینیر است، ما گفته میتونیم که یک لینیر دیتا استراکچر است که دیتا را در یک سیکونس خاص ذخیره میکنه. همین کلی گپ‌ها را ما شما از اینجا باز خوانده میتونیم. درست است. ما مختلف تایپ اره را داریم که دو تایپ بسیار کامنش، یک وان دایمنشنال اره است که لینیر اره میگیم، یک تو دایمنشنال اره است. خب the one dimensional array که شما معمولا به او بلد هستین is the most simplest structure of the array, simplest form of the array known as the one dimensional array که به شکل چی می باشه؟ it's mostly like a list، به شکل یک لیست می باشه و به خاطر اکسس کردن یک دایمنشنال اره ما معمولا از ایندکسش استفاده میکنیم. فرضاً چطور اگر ما اینجا بگیرم که ما میخوایم یک اره را بگیرم، فرضاً یک اره که دا لوکیشن داشته باشه، چطور کرده میتونیم که فرضاً به خاطر ذخیره کردن بعضی از اینتیجر ها میخوایم بگیرم، فرضاً اینتیجر نمبرز، درست است، و این اره دا لوکیشن داشته باشه. ای که این استراکچر ما به خاطر از با یک لنگویج خاص چی نمیکنم که شما ایره در هر لنگویج استفاده کرده میتونید و شما میفهمین اره در جاوا اسکریپت با یک شکل گرفته میشه، اره در پی اچ پی با دیگه سنتکس گرفته میشه، اره در سی پلاس پلاس با دیگه سنتکس گرفته میشه و در جاوا با دیگه او لنگویج اسپسیفیک سنتکس می باشه. ما جنرالی قسمی میگم که فرضاً یک اینتیجر تایپ اره که دا لوکیشن داشته باشه. رپرزنتیشن از این چطور میگیریم؟ فرضاً این لاجیکلی چطور در میموری رپرزنت میشه؟ ما میفهمیم که قسم گفتیم توسط یک لینیر وان دایمنشنال اره یا لینیر اره می باشه. فرضاً این را ما قسم رپرزنت میکنیم که ما بگوییم که در میموری این قسم با نام نمبرز چند تا لوکیشن ها کنزرگیتیولی یک پشت دیگه جور میشن با این ترتیب. خب چون ما گفتیم که دا لوکیشن داشته باشه، این دا لوکیشن باید داشته باشه. فرضاً 1 2 3 4 5 6 7 8 9 مکمل دا میشه. دوم خاصیت ایره که ایندکس ایره معمولا وقتی که شما در پروگرام لنگویج نوشته میکنین از صفر شروع میشه و تا n-1 میره. این چی است؟ total locations of an array را ما این میگیم. اگر با این قسم ما یک اره را دکلیر کنیم در اینجا باز چی میشه؟ در اینجا باز nش چند میشه؟ total number of elements، total number of location که مساوی به 10 میشه. خب باز این رپرزنتیشن اره را که ما میگیریم قسم گفتیم ای دا مکمل توتال لوکیشن یا ویلیو اینش میشه. از کجا شروع میشه و تا کجا ایندکسش میره؟ ایندکسش که از صفر شروع شه و تا n-1 میره. تا کجا میره ایندکس آخریش؟ n-1. یعنی از صفر که شروع شد بعدن ایندکسش 1 2 3 4 5 6 7 8 و یم 9. با این طریقه ما گفته میتونیم که رپرزنتیشن لاجیکال رپرزنتیشن یک قسم یک اره در میموری با این شکل می باشه که شما میبینید. این را ما چی میگیم؟ یک وان دایمنشنال اره یا یک لینیر اره میگیم. درست از قسمی که ما گفتیم آلی این کل لوکیشن ها را ما توسط ام یک نام اکسس کرده میتونیم که شما اینجا میبینید. نام اره چی است؟ نمز. فقط توسط ام یک نمز یا ام یک نام ما میتونیم کل لوکیشن هایش نظر به ایندکسش اکسس کنیم. خب شما را میفهمید که چطور اکسس میشه. فرضاً اگر ما بگوییم که میخوایم در این لوکیشن صفرش که ایندکس اولش است اینجا ما یک ویلیو ذخیره کنم، چطور کرده میتونم؟ توسط همین نام ما این کار کرده میتونم که ما اینجا بگیرم numbers
نامس چیزی که نام اره است. بعدن اندکسی که میخوایم دو دیتا را ذخیره میکنم او را مشخص میکنم ایکوال ساین و یک ولیو میندازم. حالا چون ایرا ما یک انتیجر تایپ را گرفتیم در جماعت در کل لوکیشنات تنها انتیجر ولیو را انداخته میتونیم به خاطر که یک چی است هوموجینس دیتا استراکچر است و در هوموجینس دیتا استراکچر کل ولیو باید یک تایپ باشن. کدام تایپ؟ از تایپی که ما از اول در وقت دیکلریشن ایریم برزی مشخص کردیم. فرضاً اینجا من نوشته میکنم که 5 به این ترتیب چی میشه؟ در نمبرز اره که نام مکمل اره است در لوکیشن صفرش اینجا 5 ذخیره میشه. خب فرضاً اگر میگم که در یک لوکیشن دیگهش ما دیتا را ذخیره میکنم، فرضاً در نمبرز اره در لوکیشن اولش داره ذخیره میکنم چی میشه؟ در نمبرز اره در لوکیشن یکش دا ذخیره میشه. با می ترتیب numbers index of 2 is equal to 15 در اینجا ما 15 را ذخیره میکنیم و همه قسم پیش میریم کل اره را ما فیل کرده میتونیم. این یک بیسیک کانسپت اره می باشه. خب درباره n و n-1 فهمیدین. این چی می باشه؟ سایز اره می باشه. مطلب وقتی که ما این اره را دیکلیر کردیم اینجا ما سایزش گفتیم که سایز اره چند باید باشه؟ 10. این ولیو n اره میشه که و اندکس های اره چطور می باشه؟ اندکس اره از 0 شروع میشه تا n-1 میره. مطلب از 0 که شروع شد این هر ولیوی که بود -1 یعنی 9. اگر فرضاً اینجا یک اره را ما گرفته باشم که توتال لوکیشنش 15 می بود، باز آخری اندکسش چند می بود؟ آخری اندکس اره باز 14 میشه. به خاطر که باز در او وقت ولیو n 15 میشه و 15 - 1 14 میشه. از 0 که شروع میشه یک مازی خاطر کم میکنیم که شروع اندکسش از 1 نیست، از 0 است. در این مرحله باز ما چی میگیم؟ کوچکترین اندکس اره را ما نامی که میتیم فرضاً اینجا که 0 است ای را ما lower bound of the اره میگیم یا با LB represent میشه و بزرگترین اندکس اره قسمی که شما اینجا میتونید که 9 است ای را ما باز UB میگیم که upper bound of the اره میگیم که توسط UB represent میشه. درست است؟ مطلب اندکس شروع یک اره که کوچکترین اندکس می باشه LB برش گفته میشه یا لوور باوند و کلانترین اندکس یک اره که آخرین اندکسش می باشه UB یا اپر باوند برش گفته میشه. حالا نظر بر از این ما میتونیم که لنت یک اره را چی کنیم؟ محاسبه کنیم، پیدا کنیم. فرضاً اگر ما میخوایم که لنت اره را پیدا کنم به خاطر از این ما یک فرمول داریم که شما اینجا نوتتان هم دیده میتونین. اگر میخوایم لنت یک اره را پیدا کنیم از این فرمول استفاده میکنیم که لنت یک اره مساوی میشه به اپر باوند ماینس لوور باوند جمع 1. این فرمولی پیدا کردن لنت یک اره است. خب فرضاً اگر میخوایم که لنت اره نمس پیدا کنیم، اره که بالا گرفتیم چطور کرده میتونیم؟ در این فرمول اگر ولیو وضع کنیم ما گفته میتونیم که لنت of فرضاً نمس مساوی میشه به اپر باوند اره ما چند است؟ 9 است. n-1 9 میشه 9 ماینس لوور باوندش 0 است 0 جمع 1 لنتش مساوی میشه به 9 - 1 9 جمع 1 لنت مساوی میشه به 9 جمع 1 10. ایره ما دیده میتونیم که لنت ایره ما چند است؟ 10. مطلب توتال 10 لوکیشن داره، توتال 10 ایتم ما اینجا ذخیره کرده میتونم. این فرمولی پیدا کردن لنت یک اره است. این ریپرزنتیشن از نوت هم شما دارین، ایره باز شما دیده میتونید. خب این ریپرزنتیشن اره که است لاجیکل ریپرزنتیشن اره به هر دو شکل بوده میتونه. هم به این شکل ورتیکل شما گرفته میتونید، هم به این شکل هوریزونتال شما گرفته میتونید. که دی چطور دیتا ما میمانیم دیتا میگیریم نظر به اندکس ایرا ما دیدیم. شما این نوتا بازم تاکید کرده میتونید. خوب یک مثال است. فرضاً اگر یک قسم یک مثال باشه که لنت یک اره را ما پیدا کنیم چطور پیدا کرده میتونیم؟ این مثال شما دیده میتونیم که میگه an automobile company uses an array auto to record the number of automobiles sold each year from 1932 through 1984. میگه یک
اتومبیل کمپانی یا کمپانی موتر است که به نام آتو یک اره داره. کدام نام؟ آتو یک اره داره که در اینجا چی را ذخیره میکنه؟ هر سال موتورایی که ذخیره میکنه نظر به سال فروشات خود در اره ذخیره میکنه. درست است؟ حال نظر به سال چون یا ذخیره میکنن از باجه از که اره اندکس از یک بگیرن یا از سال میگیرن که باز یک خوب رپرزنتیشنش میشه. باز الک فرضاً ما بخوایم که توتال لوکیشنش پیدا کنیم چطور پیدا کنیم؟ میتونیم یعنی چی؟ یعنی یک قسم با نام آتو یک اره دارن یا که ما بگوییم ان آتو اره به این ترتیب و برای هر لوکیشن اره چی را ذخیره میکنه؟ فروشات یک سال ذخیره میکنه. شروع سال از 1932 است، مطلب یا فروشات از سال 1932 تا به سال 1984 دارن. ولی به خاطر از اینکه یک خوب رپرزنتیشن اره را بگیره فرضاً یا میگن که در سال 1932 فرضاً یا 10 موتر فروش کردن، فرضاً در سال 1933 یا 15 موتر فروش کردن، با می ترتیب تا سال 1984 یا ریکارد میکنن. یا اندکس های اره را از بجای یک دو چی میکنن؟ اندکس اره را سال فروش میگیرن. فرضاً اگر بگویم که اندکس اره میشه 1932، اندکس ای لوکیشن دیگه اره میشه 1933، اندکس لوکیشن دیگهش میشه 1934. با می ترتیب ادامه پیدا میکنه تا آخری اندکسش که چند است؟ 1984 است. با این ترتیب نظر به هر سال یا فروشات خود در اره ذخیره میکنن. حالا در یک قسم یک اره لور باوندش چند میشه؟ 1932. اپر باوندش میشه 1948. حالا اگر ما بخوایم که توتال لنت ایره را پیدا کنیم چطور پیدا کرده میتونیم؟ درست است؟ به خاطر از این ما از همون فرمول استفاده کرده میتونیم که ما بگیم که لنت آف دایره مساوی میشه upper bound minus lower bound جمع یک. یعنی که لنتش مساوی میشه به upper bound چند است؟ 1984 minus lower boundش 1932 جمع یک. شما ایره محاسبه کنین که چند میشه. از 1940 ما یک کلکولیتر ایجا میگیرم. خب اگر بگویم که 1984 ماینس 1932 چند میشه؟ 52 و 52 جمع یک یا میشن 52 جمع یک، 52 جمع یک میشه 53. یعنی که یا توتال 53 سال فروشات دایره ذخیره کرده. به این ترتیب شما لنت یک اره را پیدا کرده میتونید. خب اینجا پس حلم شده شما دیده میتونید. منتها اینجا چی کردن؟ لور باوند یا 1930 گرفتن، ما 1932 گرفتیم، از این خاطر از ما 53 آمده، از یا 55 آمده. درست است؟ خب رپرزنتیشن یک اره در میموری یا رپرزنتیشن یک لینر اره در میموری چطور می باشه؟ این اپریشن ها را شما بیازون بلد بودین. ما فقط یک یادآوری براتان کردم که در اره ما به اصطلاح چطور دیتا را ذخیره میکنیم، شروعش از کجا، ختمش از کجا باشه. فقط یک چیزی که براتان نو شاید باشه لنت پیدا کردن فرمولش است. این را یاد بگیرید، نظر به نوت یک چند تا مثال کار بکنید. به خاطر رپرزنتیشن یک لینر اره در میموری ما پیش قسمی که گفتیم فرضاً اگر ما بگوییم که ما یک اره دارم با نام A و این اره ما اره که با نام A دارم در میموری فرضاً این 5 6 یا 8 دیتا را ذخیره میکنه. فرضاً از خود لوکیشن ها دارن با این ترتیب که اندکسش از 0 شروع میشه 1 2 3 4 5 6 7 8، یعنی که توتال 9 لوکیشن داره. و اگر ما بگویم که فرضاً ای ره را ما به شکل انتیجر دیکلیر کردیم، درست است؟ انتیجر A که 9 لوکیشن داشته باشه. حالا در رپرزنتیشن یک قسم یک لینر اره در میموری قسم گفتیم یا به این شکل است
این لاجیکال ریپرزنتیشنش است که این قسم کانسیکوتیو میموری لوکیشنز خواهد داشت و یا با ورتیکلی ما گفته میتونیم که به این شکل است که فرضاً 1 2 3 4 5 6 7 8 نامیره اس و یم ایندکس هایش 2 3 4 5 6 به هر شکلی که ما بگیریم همون یک گپ است. درست است؟ حالا گپ در کجاست؟ خب ما این را میفهمیم که هر یک لوکیشن که است در میموری فرضاً اگر ما این لوکیشن هم میگیرم لوکیشن اول یا دوم سوم چهارم پنجم ششم هفتم هر یک لوکیشن در میموری خودش چی است؟ یک جای میموری است و یک جای میموری از خود چی داره؟ یک ادرس داره، یک ادرس داشته می باشه. آیا اره مکمل ادرس های هر لوکیشن ذخیره میکنه و یا به کدام شکل در میموری ذخیره و رپرزنت میشه که فرضاً چطور میفهمیم که در کجایش چی دیتا وجود داره؟ به خاطر از این ما ایره پس جور میکنم. به خاطر از این ما میگیم که representation of array ای اصلا قسم می باشه که در یک اره وقتی که به این قسم جور میشه ضرور نیست که با این اره هر یک فیزیکال لوکیشن ای میموری لوکیشن هم با اره ذخیره باشه. اره فقط سه چیز با خود ذخیره میکنه، سه بلکه دو چیزه. یک نام اره باید معلوم باشه که به کدام نام است. دوم لنت اره معلوم باشه که از کجا تا کجاست. ای فکر کنم گم خوب است. اینجا دوم چی می باشه؟ نام ایره می باشه که فرضاً لنت ایره می باشه که توتال چند لوکیشن داره و اندکس شروعش از کجاست. و سوم چیز که یک ایره با خود ذخیره میکنه او بیز ادرس یک ایره می باشه. بیز ادرس یک لینیر ایره می باشه که ایره فقط ایره میفهمه. بیز ادرس چی می باشه؟ ادرس لوکیشن اول یک اره را ما بیز ادرس یک اره میگیم. یعنی که فرضاً شما فکر کنید که ما یک اینتیجر نورمال وریبل میگیرم، فرضاً میگیرم اینتیجر x مساوی میشه 10. این یعنی چی؟ این را شما در C++ دیدین. این به این معناست که ما بگوییم که در میموری در یک جای یک x وریبل باشه، یعنی قسم یک جای ما ریزرو میکنم که نامش x باشه. حالا این نام x ما به این جای explicitly دادم، مطلب این که نامی است که به خاطر یوزر به خاطر پروگرامر است که برش میده، مگم در اصل اگر این نام باشه نباشه این میموری لوکیشن که ما ریزرو کردیم از خود یک بیز ادرس داره، از خود یک فیزیکال ادرس داره که در شکل هگزادسیمال می باشه. فرضاً شما یک قسم میموری ادرس ها را دیدین 2f h 10156 یک قسم میموری ادرس ها را دیدین یا چی می باشن؟ فیزیکال ادرس می باشن. درست است؟ هر میموری لوکیشن از خود یک فیزیکال ادرس داره. و دیگه ای که وقتی که ما x اینتیجر دیفاین کردیم، شما در C++ خواندین که اینتیجر از خود چقدر جای میگیره؟ فرضاً 4 بایت یا 2 بایت جای میگیره. درست است؟ نظر به کامپایلری فیصله میشه. با می ترتیب وقتی که ما قسم یک اره را میگیرم، یک قسم اره را میگیرم که نو لوکیشن داشته باشه و تایپش اینتیجر باشه، چی فکر میکنین چی میشه؟ همه قسم اینتیجر لوکیشن ها که یک پشت دیگه باشن با هم ریزرو میشن. درست است؟ و لوکیشن اول اره که باشه فیزیکال لوکیشنش، او اره با خود ذخیره میکنه، اره فقط ایره میفهمه، ایره میشناسه که فرضاً در اینی اره این لوکیشن اولش یک هگزادسیمال ولیو است. فرضاً من نوشته میکنم 2f15678 به ترتیب. حالا اگر فرضاً ما بگویم که ایندکس 5 اره که است در اینجا، فرضاً اگر اینجا ما مختلف دیتا را گرفته باشم 11 15 20 60 70 17 18 فرضاً 70 90 به این ترتیب. اگر ما بگویم که ولیوی 18 که است که در ایندکس 6 است، فیزیکال ادرس از این چند است؟ در کجا ذخیره است؟ این را ما از کجا پیدا کرده میتونم؟ درست است؟ چون او یک میموری لوکیشن است از خود یک فیزیکال ادرس باید داشته باشه. حالا فیزیکال ادرس ازی کجاست؟ قسمی گفتیم اره تنها بیز ادرس ای اره را ذخیره میکنه، مطلب ادرس تنها می لوکیشن اول اره را ذخیره میکنه اینجا. کل لوکیشن ها را ذخیره کرده نمیتونه. اگر این کار بکنه زیاد میموری ضایع میشه، به خاطر از اینکه باز یک اره لوکیشن را باید داشته باشه که این لوکیشن را با خود ذخیره کنه. به خاطر از این ما یک فرمول داریم که میتونیم چی را بکنیم؟ میتونیم
هر اندکسی که باشه فیزیکال ادرس شما پیدا کنیم. فرمول چه قسم است؟ شما در نوتتان دیده میتونید. با این قسم است که ما نوشته میکنیم که location of a specific array index is equal to base of the array plus word size k minus lower bound. این چی است؟ ما ایره براتون کمی تشریح کنیم. فرمول را ما اینجا نوشته میکنم ببینید. فرضاً میخوایم که ما لوکیشن چی را پیدا کنم؟ لوکیشن ایندکس 6 پیدا کنم. لوکیشن ایندکس 6. لوکیشن آف ایندکس 6 کدام اره؟ اره. نام اره ما A است و کدام ایندکس پیدا میکنیم؟ 6. به این ترتیب. درست است؟ ولی در اینجا چند تا وریبل استفاده شدن. اولش که شما میبینین k است. خب اول ما فرمول نوشته میکنم بعداً وریبل ها رو تشریح میکنیم. فرضاً لوکیشن آف L of k مساوی میشه به چی؟ این مساوی میشه به بیز ادرس آف LA پلس W ضرب K ماینس لور باوند. به این شکل فرمول است. در این فرمول شما چند چیز دیده میتونید. اول K چی می باشه؟ اندکسی که میخوایم لوکیشنش پیدا کنیم. در این حالت ما کس میگفتم میخوایم لوکیشن اندکس 6 پیدا کنیم. در این حالت که ما 6 است. L خودش چی است؟ نام لینیر اره که در این حالت L ما چی است؟ نام اره ما خود A است. بیز آف L بیز ادرس آف L مطلب لوکیشن فیزیکال ادرس لوکیشن اولی اره قسم گفتیم این معلوم می باشه و این در شکل هگزادسیمال می باشه. به خاطر آسانی ما فرضاً این را یک هگزادسیمال نه یک عدد عادی فکر می کنم، ازیوم می کنم که لوکیشن اولی ازی فرضاً در 1-0-1-0 اینی قسم لوکیشن داره. خب اگه یک کمی خوبتر نوشته کنم فرضاً نوشته می کنم که 1-0-1 این قسم این بیز ادرسی ای لوکیشن شد. مطلب ایف اندکس اول که است میموری لوکیشن که دی اول دی اره است در این فیزیکال ادرسی میموری ذخیره است 1-0-1. قسم گفتم این اصلا یک هگزادسیمال می باشه. شما در مضمون آی تی تان هگزادسیمال نمبر دیدین که با چی فرمت می باشه. ولی با هگزادسیمال جمع و منفی کمی وقت ما رو ضایع میکنه. ما زیوم میکنیم که فرضاً به این شکل ادرس اولی ازی است. باز بیز ادرس L چی معنا برای ما میده؟ ادرس اولی اندکس ادرس اندکس اولی اره ما. فرضاً در این جای بیز ادرس ما چند است؟ بیز آف A در این حالت L نی بلکه اره ما A نام داره 101 است. دوم وریبل که استفاده شده W است. W چی است؟ ورد سایز می باشه. ورد سایز یعنی چی؟ یعنی نظر به تایپ برای هر یک لوکیشن چقدر سایز داده شده. ولی ما این را میفهمیم وقتی که ما یک انتیجر وریبل جور میکنیم یا در مموری یک انتیجر ولیو ذخیره میکنیم چقدر جای میگیره؟ فرضاً گفتیم نظر به کامپایلر یا 2 بایت جای میگیره یا 4 بایت. ما ازیوم میکنیم که 4 بایت. باز در این وقت یک ولیو W یا ورد سایز چند میشه؟ چون این اره یک انتیجر ولیو است 4 بایت است. که قسمی که پیش گفتیم امو اندکسی که میخوایم پیدا کنیم 6 و LB لور باوند ما چند از دی وقت 0 است. این وریبل ها شده. ولی اگر ما این وریبل دی فرمول پوت کنیم میتونیم که ادرس فیزیکال ادرسی لوکیشن 6 پیدا کنیم در حالتی که بیز ادرسش 101 باشه و ورد سایزش 4 باشه. یعنی چی؟ یعنی به ترتیب که ما گفتم میتونم که اگر می فرمول موازه کنم لوکیشن آف A of 6 یعنی چی؟ یعنی در اره A اندکس 6 میخوایم لوکیشنش پیدا کنم که مساوی میشه به بیز ادرس ما چند است؟ 101 جمع ورد سایز ما چند است؟ 4 ضرب که ما چند است؟ اندکسی که میخوایم پیدا کنیم 6 ماینس لور باوند ما 0 است. این را اگر ما ایوالویت میکنیم ما نوشته میکنیم که لوکیشن آف A of index 6 مساوی میشه به خب دی شما میفهمین نظر به پرایوریتی اول باید داخل قوس حل شود 101 جمع 4 6 که 0 منفی میکنیم 6 میمانه. باز این طرف مساوی میشه به 101 نظر به پرایوریتی اول باید عملی ضرب انجام شود 6 ضرب 4 چند میشه؟ 24
صحیح است. باز این طرف مساوی میشه به 101 ضرب جمع 24 چند میشه؟ 125. 125 به این ترتیب. ای چی است؟ ای اصلا لوکیشن اره اندکس 6 است. فیزیکال لوکیشن اره اندکس 6 است. در کدام حالت؟ در حالتی که بیز ادرس ما 101 باشه، ورد سایز ما 4 باشه، لور باوند ما 0 باشه و اندکسی که میخوایم پیدا کنیم و 6 باشه. درست است؟ یعنی چی؟ اگر شما اینجا این کار کنین ببینین که این لوکیشن 6 اگزکتلی 125 خواهد آمد. فرضاً اگر شما اینجا نوشته میکنین اگر اینجا لو بیز ادرس از 101 باشه، درست است، و این جای مکملا قسمی که گفتیم چونی را اینتیجر دیفاین کردیم 4 باید جای بگیره، باز با این که 4 ما جمع کنیم تا اینجا چند میشه؟ 105 میشه. درست؟ حالا این لوکیشن دوم که از 105 شروع شد 4 که باید جمع میکنیم چند میشه؟ 109 میشه. با 109 باز 4 جمع میکنیم تا که تا اینجا برسیم. به خاطر که از اینجا تا اینجا 4 بیت جای میگیره، به خاطر که یک لوکیشن 4 بیت است، اینتیجر است. با 109 که 4 جمع میکنیم 113 میشه. باز با این 4 جمع میکنیم تا که تا اینجا برسیم 117 میشه. با این 4 جمع میکنیم تا که به اینجا برسیم. این چند میشه؟ 127 21 میشه. درست است؟ با 121 که ما 4 جمع کنیم چند میشه؟ 125 میشه. و اینجا ببینین لوکیشن فیزیکلی این اندکس ما که اندکس 6 است چند شد؟ 125 شد که ما اینجا پیدا کردیم. با این طریقه ما میتونیم چی کنیم؟ با استفاده از این فرمول ما فیزیکال ادرس یا لوکیشن یک خاص اندکس دایره پیدا کنیم در حالتی که برای ما بیز ادرس داده شده باشه و ورد سایز برای ما معلوم باشه. ورد سایز از کجا معلوم میکنیم؟ از تایپی که ایج دیکلیر شده از این معلوم میکنیم. درست است؟ خب این بود representation of array of a linear array in memory. دوم گپ ما میتونیم که مختلف آپریشن ها را برای این دیتا استراکچر اره انجام بدیم که یکی از او ترایورسینگ است. ما در اپریشنز آن دیتا استراکچر در روزهای اول در چپتر اول ما خوانده بودیم که ما وقتی که یک دیتا استراکچر داشته می باشیم مختلف آپریشن ها بالایش پرفورم میشه که در اولش ترایورسینگ بود. ترایورسینگ ما چی را گفتیم؟ عبارت از اپریشنی بود که در اوجا ما هر یک لوکیشن یک دیتا استراکچر را اگزکتلی یک بار حتما میبینیم، او را ویزیت میکنیم. این را ما اپریشن ترایورسینگ میگیم. اره را که ما ترایورس میکنیم ما پیش همی کار کردیم توسط یک لوپ ای را ترایورس میکنیم. درست است که توسط فار لوپ هم کده میتونیم، توسط وایل لوپ هم کده میتونیم. ما اول براتون فار لوپ هم میگم. این را ببینین این یک الگوریتم ترایورسینگ آف اره یوزینگ فار لوپ است. توسط فار لوپ که ما یک چیرا اره را ترایورس میکنیم چطوری کار کرده میتونیم. شما یک الگوریتم ببینین و ما بعدا پروگرامش براتون نوشته میکنم. این یک جنرال الگوریتم است. این میگه که ریپیت فار، ما گفته بودیم نه که یک فار لوپ از الگوریتم چطور میگیریم. ریپیت فار مطلب ریپیت باید کنیم از کجا؟ تا که از لور باوند شروع شوه و تا اپر باوند بره. این را شما میفهمین، مطلب از اندکس شروعش تا اندکس آخرش باید ریپیت شوه. چی ریپیت شوه؟ این استپ باید ریپیت شوه. اپلای پروسس. حالا ما که ترایورسینگ انجام میکنیم ما را نمیگیم که باید آوتپوت بگیریم یا اینپوت بگیریم یا کدام اپریشن انجام بدیم. ما جنرالی میگیم که ما هر اندکس اره را یک بار ویزیت میکنیم. یکی کدام اپریشن بالایش انجام میدیم؟ it could be any operation. بالای چی؟ بالای اف که ما یک اپریشن انجام میدیم و بعدا لوپ ختم میشه و ما از الگوریتم میبریم. ببینیم در دو سی استپ ما مکمل اره را ترایورس کرده میتونیم. یعنی چی؟ یعنی اگر مثال امی الگوریتم ما در یک پروگرام نوشته کنم چطور ما یک اره را ترایورس کرده میتونیم. فرضاً ما اینجا یک اره را اول میگیرم براتون، ازیوم میکنم که I have an array of integer type. فرضاً نامش x است و ما برای فرضاً 6 لوکیشن میتونم. درست است؟ آره
میگم که فرضاً رپرزنتیشن از این میگم تا که شما بفهمین که x یک اره شد در میموری که مکمل 6 لوکیشن داره. 1 2 3 4 5 6. اندکس شروعش از 0 می باشه و تا n-1 میره. n-1 در حالت چند میشه؟ 1 2 3 4 5 6 7. اینجا 7 شده. ما یک اندکسش پس کم میکنیم. 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 به این ترتیب تا n-1 میریم. صحیح است؟ ولی فرضاً اگر ما بخوایم که هر اندکسی از این اگزکتلی یک بار ما ویزیت کنم و بالای هر اندکسی از یک پروسس انجام شود، او هر پروسسی بوده میتونه. در ترایورسینگ ما این را مشخص نمیکنیم. ترایورسینگ فقط این را میگه که ما از اندکس شروعش تا اندکس آخرش یک بار اگزکتلی هر یک لوکیشنش باید ویزیت کنم و یک پروسس بالایش انجام بدم. خب فرضاً ما در ایره میایم و لوور باوندش ما میفهمیم که لوور باوندش از ایره چند است؟ اندکس شروعش که در حالت 0 است. اپر باوندش اندکس کلانش که در حالت 5 است. حالا اگر این الگوریتم ما اپلای میکنم بالای از ایره چقدر میتونیم اینجا گفتیم که ببینیم یک فار لوپ باید بگیریم. ریپیت فار یعنی که یک فار لوپ باشه. پیش از این شما من و بادی و چیزا را خودتان گرفته میتونید. خب این فار لوپ از کجا شروع شده و تا کجا بره اینجاش براتون گفته. مطلب یک وریبل که باشه که شما اینجا آی که هر چیز گرفته میتونید. فرضاً اگر ما قسم بگیرم که اینتیجر که یک وریبل در لوپ به نام که ما میگیریم که شروعش از کجا باشه؟ از ال بی مطلب لوور باوند که در حالت لوور باوند ما چند است؟ 0 است. تا کجا باید بره؟ تا اپر باوند مطلب تا وقتی که خورد از چی باشه؟ اپر باوند باشه. اپر باوند ما در حالت 5 است. و اینجا step by the algorithm است که باید باشه. مطلب که چقدر step ای لوپ بگیره که شما در الگوریتم های پیش دیدین. فرضاً میگم که یک در اضافه شوه. باز به خاطر از ما که پلاس پلاس هم میگیریم با این ترتیب. و بعداً ما گفتیم که چی را ریپیت کنیم؟ در بادی لوپ ای را گرفتیم که apply a process on LA of k. مطلب بادی لوپ از اینجا شروع میشه تا اینجا و در بادی لوپ ما یک پروسس بالای حال نام اره ما چی است؟ x است. در اینجا ال است. ال مطلب لینر اره که در اینجا نام اره ما x است و بالای کدام پوزیشنش پروسس انجام میتیم؟ بالای پوزیشن کش. مطلب هر اندکس وریبلی که ما در اینجا گرفتیم چون که گرفتیم بالای که ما پروسس انجام میتیم. این هر پروسسی که باشه فرضاً جمع میکنیم، منفی میکنیم، ضرب میکنیم، سی اوت میکنیم، سی این میکنیم. فرضاً ما فقط این اندکس ها را میبینم، سی اوت میکنم با این ترتیب. This is called traversing of a linear array. درست است که الگوریتمش است و یا پروگرامش. این پروگرام اگر شما 0 تا 5 رن میکنین این هر یک اندکس اره یک بار براتون رن میشه و پرینت میشه. فرضاً ما اینجا چند تا ویلیو ایتم ها را میندازم با این ترتیب. ببینیم این پروگرام رن میکنیم چی میشه. وقتی که لوپ شروع میشه یک وریبل که جور میشه. فرضاً در این ساحه ما رن میکنم وریبل که جور میشه و ولیو شروعش چی می باشه؟ 0. اینجا کندیشن چک میشه که ما میبینیم 0 خورد از 5 است. بله داخل لوپ میایم. داخل لوپ چی میکنیم؟ سی اوت میکنیم. چی را؟ x of k را. x of k مطلب که ما اینجا نوشته میکنم x of k در حالت چند است؟ 0 است. اینجا ببینیم x of 0 یعنی که ای لوکیشن. اینجا اگر آوتپوتش بگیریم x of 0 چند میشه؟ x of 0 ولیوش 10. اینجا برای ما 10 پرینت میشه. بعدن پس میایم در که یک اضافه میشه. ولیوی که از 0 چند میشه؟ 1. باز میبینیم با کندیشن که 1 خورد از 5 است. بله این کندیشن که درست بود. داخل لوپ میایم. داخل لوپ باز ما این کار کردیم. سی اوت باید بریم پرینت کنه چرا؟ x of k را. حالا در این وقت که چند است؟ 1 است. از باجای که ما یک پارتی می قسم یک استیتمنت جور میشه. x of 1. x of 1 یعنی که در x اره در اندکس 1 بریم چند است؟ اوجا 15. اینجا برای ما 15 پرینت میشه. بعدن باز در که یک اضافه میشه که این دفعه 2 میشه
باز چک میکنیم که 2 خورد از 5 است. بله داخل لوپ میایم x of k باز پرینت میشه. مگم از باجای k این دفعه چند میآید؟ ولیوی k. ولیوی k چند است؟ 2. یعنی که x of 2. x of 2 یعنی که در اینجا ما در x اره اندکس 2 را که اکسس میکنیم ولیو چند است؟ 12. با می ترتیب باز یک اضافه میشه کی باز 3 میشه که 3 که ولیو k از خورد از 5 است. بله داخل لوپ میایم x of k باز پرینت میشه که این استیتمنت چی معنا میتاله؟ x of 3. در x of 3 ما 11 داریم. باز در k یک اضافه میشه که 4 میشه. 4 خورد از 5 است. بله x of k یعنی که x of 4. اینجا از این ایره اگه بیاریم x of 4 یعنی چند کدام ولیو است؟ 30. بعدن باز در k یک اضافه میشه 5. اینجا میبینیم که 5 خورد از 5 است؟ نیست. ای که خورد از 5 نیست یعنی که ما نمیتونیم که این کندیشن فال شد این لوکیشنش اکسس کنیم. باز داخل لوپ نمیاییم وقتی که 5 خورد از 5 نباشه. خب اگر ما این کندیشن به شکلی میگرفتیم که ما اینجا میگفتم تا که که خورد و مساوی به 5 باشه باز این اندکس اخریم دی داخل می بود. حالا قسمی که فرضاً گرفتم اگر این ولیو که 5 بود و 5 خورد از 5 نیست مگم 5 مساوی به 5 است باز می کندیشن ترو میشه که ترو میشه داخل لوپ میایم و اینجا گفتم میتونیم که تا x of k یعنی که x of 5 باید برای ما پرینت کنه. x of 5 چند است؟ 50. باز در k یک اضافه میشه که این دفعه 6 میشه. حالا میبینیم از باجای k چند میآید؟ 6. 6 خورد از 5 است؟ نه. 6 مساوی از 5 است؟ نه. که نیست از لوپ بیرون میبریم و لوپ ما ترمینیت میشه. و اگر اینجا شما ببینین ابزرو کنین از 0 گرفته تا به اندکس اخیریش که 5 است ما کلی ایتم ها را یک بار ویزیت کردیم و او را پرینت کردیم. یک پروسس انجام دادیم که در این مرحله پروسس ما پرینت است. این پروسس هر چیز بوده میتونه. درست است؟ به این شکل ما ایرا انجام دادیم که این اپریشن اره را ما میگیم traversing of a linear array. همین کار ما بالای این الگوریتم هم کردن میتونیم. این الگوریتم چی است؟ traversing of a linear array using while loop است. این using for loop بود using while loop است. شما already while loop هم میفهمین الگوریتم هم میفهمین قسم را هم کردن میتونین. این الگوریتم شما به این شکل پروگرامش جور کنین نوشته کنین و رن کنین. و دومی که هر الگوریتمی که ما ایجاد میبینیم و میخوانیم شما باید در سی یا در جاوا با این قسم پروگرامش نوشته کنین آوتپوتش ببینین. مطلب در کامپایلر باید کد کنین آوتپوتش ببینین. درست است؟ دیگه اپریشن هایی که بالای لینیر اره ما انجام داده میتونیم inserting an element and deleting an element است که درباره زود در کلاس بعدی باز ان شاء الله گپ میزنیم. و پیش از اینکه ما درباره زود گپ بزنیم شما حتما traversing of an array را declaration of array و اینی کارهایی که ما کردیم در سی یا در جاوا تان پرکتیس کنین تا که سرزو بفهمین. او یک کمی باز کار میخواد حتما پرکتیس نیاز داره. تا کلاس بعدی وقت خوش.